به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. یک کلاس آموزشی برای بزرگوارانی هستش که افتخار داریم در مجموعه آموزشی روز به شما نازنینان خدمت رسانی میکنم. برای بچه های نازنین تیم مجموعه آموزشی روز هستش. دوست داشتیم شما هم از این کلاس آموزشی بهره مند بشید، کیف کنید و لذت ببرید. موضوع من باب موفقیته. سازوکار این دنیا چیه؟ ما تو این دنیا چه کار داریم میکنیم؟ چی کاره میخوایم بشیم؟ بقیه دارن چی کار میکنن؟ سازوکار این دنیا کلن چه خبره؟ دلار چیه؟ پوند چیه؟ یورو چیه؟ ریال چیه؟ موفقیت چیه؟ خوشبختی چیه؟ رضایتمندی چیه؟ و تو زندگی ما چه هدفی باید داشته باشیم؟ چه کاری بایستی انجام بدیم؟ و میخوایم چی کار بکنیم؟ موضوع این دوره آموزشی ما، این کلاس آموزشی ما، یه درس خیلی بزرگ زندگیه. نظرتون رو بگید ببینم بر چه قراره. من به شخصه تو این دوره آموزشی نظر خودم رو، دیدگاه خودم رو، جهانبینی خودم رو میخوام خدمت شما عرض میکنم. لزوماً مسیر درستی نیست، لزوماً کار درستی نیست، اما من باهاش راحت بودم و من باهاش خوشحال بودم. چیزهایی که من باب کلیت دنیا عرض میکنم که چه خبره کاملا صادقه. چیزهایی که من باب مسیر عرض میکنم لزوماً شاید برای تک تک شما نازنینان درست نباشه و شما باید مسیر دیگری رو برید. این دنیا کلن چه خبره؟ یعنی همه هر روز صبح انقدر همه است، انقدر ترافیکه، انقدر برو بیاست، انقدر اینو بگیر اونو لباس بگیر، نمیدونم کفش بگیر، بعد برو مدرسه، برو دانشگاه، برو کار کن. اصلا اینا برای چیه؟ هدف از این همه تلاش، این همه تکاپو چیه؟ چرا دلار اینقدر مهم شده؟ چرا طلا مهمه؟ چرا نقره مهمه؟ چرا ارزهای دیجیتال به وجود اومدن؟ کی داره چی کار میکنه؟ کارخونه داری خوبه؟ شغل آزاد خوبه؟ کارمندی خوبه؟ کدوم رشته تحصیلی خوبه؟ کدوم ورزش خوبه؟ چرا ورزش اینقدر زیاده؟ چرا هنر اینقدر زیاده؟ چه کاری خوبه؟ چه مسیری بهترینه؟ کی میدونه تو این دنیا چه خبره؟ نظرتون چیه؟ بچه زنده دیگه نه؟ خشکتون زده چرا؟ این دنیا چه خبره؟ از حضرت آدم نمیخوایم شروع کنیم. از زمان تارزان عزیزم مبادله پایاپای بوده، پیدایش طلا بوده، پیدایش پول بوده. هر کی می اومده نیاز اون یکی رو برطرف میکرده، یک خدمتی ارائه میداده، کالا میدادن، کالا میگرفتن، مبادله پایاپای، طلا پیدا میکنن، طلا ملاک معامله میشه. هدف اصلی تمام فعالیت ها، تمام کارخونه ها، تمام شرکت ها، تمام رشته ها، تمام ورزش ها، همه چی تو این عالم زندگی کردن بهتره. یعنی همه دنبال اینن، قرمز ننویس نمیبینی، همه دنبال اینن افزایش کیفیت زندگی دیگران رو ایجاد بکنن. یعنی هر کسی تو هر رشته‌ای، تو هر حرفه‌ای دنبال اینه کیفیت زندگی دیگران رو افزایش بده و هر موجودی رو کره زمین توسط پروردگار مهربان خلق شده در پی خدمت به تمام موجودات کره زمینه. صبح که بیدار میشیم روی نظم خیلی درستی، خورشید، تمام کائنات، تمام ستاره‌ها، تمام سیاره‌ها، همه چی داره قشنگ کار خودش رو درست انجام میده. ما به عنوان یک انسان وظیفه داریم این وسط متوجه بشیم نقشمون چیه. یعنی چگونه میتونیم کیفیت زندگی دیگران رو افزایش بدیم. از جهانبینی آقای خسروانی نسبت به زندگی اینه که کی در چه شغلی، در چه حرفه‌ای چگونه میتونه کیفیت زندگی رو افزایش بده. و تمام این دلار و پوند و اینا یه منطقه گفتن ارزی که باش معامله میکنیم، یه منطقه ارزی که باش معامله میکنیم، یه منطقه دیگه میگه ارزی که باش معامله میکنیم انگلستان، یه منطقه است ریال قبول داره. همه اینا دنبال طلا.
طلا تنها کالاییه که تغییر نمیکنه. یه چیزی که تو ذات زندگی وجود داره تغییره. انسان‌ها از چیزی که خلاف عمده موارد هست خوششون میاد. علت اینکه طلا اینقدر محبوبه به خاطر عدم تغییرشه. شما طلا رو که میگیری همونطور طلا میمونه. هیچ تفاوتی در پی گذر زمان داخلش اتفاق نمیفته. دوباره انسان‌ها از چیزی که کمه خوششون میاد، چون کمیابه و نادره برای همین ارزشمنده. در یه برهه‌ای تمام ارزها در تمام نقاط کره زمین بر اساس طلا بوده. از یه تاریخی به بعد هیچ کدومشون دیگه پشتوانه طلا نداره. 1971 به بعد هیچ ارزی پشتوانه‌اش طلا نیست و تمام ارزها نسبت به طلا در حال تضعیفن. بنابراین من اگر تو اینجا هستم، خرید این ارز اصلا کار عاقلانه نیست. خرید این ارز کار عاقلانه نیست. اگه اوضاع اقتصادی من از این خراب‌تره، این رشدش بیشتر از اینه، این اصلا فکر اقتصادی نیست. همه اینا در مقابل طلا در حال تضعیفن. طلا رشدش نسبت به همه اینا قویه. برای همینه که $30 بوده شده الان $2020. یعنی دلار ضعیف شده دیگه. حالا تو این زندگی هی میرم بحث مالی، هی میام بحث زندگی، هی میرم بحث مالی، هی میام بحث زندگی. به مشکلاتتون فکر نکنید، توجه به کلاس بشه. درست شو؟ حالا چیزی که ارزش واقعی ایجاد میکنه و رشد خیلی بالایی ایجاد میکنه، خرید حجم بالایی از طلا نیست. وقتی شما میرید ثروتمندا رو نگاه میکنید، نمیگن مثلا این ثروتمنده به خاطر اینکه 2000 تن طلا داره. هیچ آدم ثروتمندی و هیچ آدم موفقی تو دنیا نیستش که هی حجم طلاش رو زیاد بکنه. آدمای ثروتمند، آدمای موفق، آدمای خوشبخت چی رو زیاد میکنن؟ دارایی اصلا یعنی چی؟ آها، یعنی نفع برسونه دیگه. دارایی یعنی نفع برسونه، تا همین حد. دارایی یعنی نفع برسونه، درست شد؟ دارایی یعنی یه ابزاره، دارایی یعنی یه ابزاره که آدم ثروتمند داره ازش استفاده میکنه. اونی که فهمیده این دنیا چه خبره که چه کار بکنه؟ آفرین، 20 امتیاز مثبت، 2 چراغ سبز. خدمت رسانی بهتر و بیشتری بکنه. و راز موفقیت تو این دنیا اینه که شما چه خدمتی میتونی به مردم بکنی، به چه تعداد نفری میتونی این خدمت رو عرضه بکنی. هرچی خدمتی که عرضه میکنی ارزشش بالاتر باشه و تعدادی که اون خدمت ارائه میشه بالاتر باشه، شما به شک آدم موفقی هستی. راز موفقیت رو کره زمین خدمت و تعداد خدمته. حالا بعضیا به اشتباه میان نگاه میکنن چه خدمتی سودسازه، چه خدمتی پولسازه. فکر میکنن، بیام اینجا تصویر بی خودی امیرحسین زحمت کشیده، فکر میکنن اون خدمتی که مثلا جواهرسازی پولسازه، منم اگر برم تو جواهرسازی منم موفق میشم. این فکر درسته؟ فکر میکنه اون خدمتی که آپارتمان داره میسازه، ساخت و ساز میکنه، خدمت ارزشمندیه، پس منم اگه برم تو کار ساخت و ساز موفق میشم. فکر درستیه؟ بچه سالمی؟ اگر که طرف زمینه‌ای نداشته باشه شاید درست باشه از قبل. آها، یعنی به زمینه داشتن و نداشتن فرد متکیه؟ یه جورایی. این مثلا اگه یارو صفر باشه بخواد تازه شروع بکنه، مثلا میتونه اینجوری انتخاب کنه که برم تو ساخت و ساز از همون اول. الان من به عنوان یه نوجوان و جوان وقتی میام نگاه میکنم، اولین کاری که تو این دنیا باید انجام بدم چیه؟ شناخت نسبت به محیطه. اول باید متوجه بشم کلا چه خدمتی تو این دنیا وجود داره، چه کالا چه خود خدمت. من الان کالا رو دارم خدمت میبینم دیگه. یعنی منی که موبایل اپل دارم عرضه میکنم تو بازار، من دارم خدمت به جامعه میکنم.
منی که ماشین دارم عرضه میکنم دارم خدمت میکنم، منی که ساختمون دارم میسازم دارم خدمت میکنم. و هر کدوم از این خدمات که چه کالا چه خدمات باشه یک نیازی رو برطرف میکنه جهت افزایش کیفیت رفاه زندگی مردم. من به عنوان یه نوجوان و جوان اول باید اشراف پیدا کنم کل خدمات و کل کالاهایی که رو کره زمین در حال حاضر داره عرضه میشه چیه، کل کالا و خدماتی که من میتونم اضافه بکنم به اینا چیه. اصلا دکتر به کی میگن دکتر؟ خب این دوگیشن بس. دکتر کیه؟ کسیه که تز داده. تز داده یعنی چی؟ یعنی چیزی رو اضافه کرده. دکترها اینطوری شدن دکتر، یعنی هر دکتری یه تزی داده، یه چیزی رو به اون علم اضافه کرده. درست شد؟ پس اول اشراف کامل، شناخت کامل نسبت به کل وضعیت موجوده، بعد کارهایی که من میتونم بهش اضافه کنم. اینم یه بحث دیگه. حالا همه رو فهمیدم، حالا باید چیکار کنم؟ الان مثلا من فهمیدم که آقا جواهرسازی عالیه، من فهمیدم طلا فروشی عالیه، فهمیدم که نقره سازی معرکه است، فهمیدم ماشین سازی عالیه. خب الان کجا بفهم کدومش خوبه برای من؟ آفرین. تمام موجودات کره زمین که هر روز دارن خدمت میکنن، تمام گیاها، تمام حیوانات، تمام جهندگان و خورندگان و پرندگان، همشون متناسب با شرایطشون، ویژگیشون، خلقتشون دارن خدمت میکنن. همه تو چارچوب ذات اون چیزی که خلق شدن دارن خدمت میکنن. کسی فراتر از توانش که نمیتونه خدمت بکنه که. خدمتی که یه گیاه میکنه که یه پرنده نمیتونه انجام بده که. خدمتی که یه کوه میکنه یه دریاچه نمیتونه انجام بده که. اولین چیزی که شما به عنوان یه نوجوان و جوان باید بشناسید چیه؟ آفرین. برای همین میگه خودشناسی خداشناسی. اصلا شما تا خودتون رو نشناسید، تا همه چیز رو ندونید، اصلا نمیدونید برای چه خدمتی خلق شدید. تمام شما به عنوان یک انسان، به عنوان اشرف مخلوقات، یه اصلا انگشت منحصر به فرد دارید. وظیفه اصلیتون تو زندگی، مهمترین کاری که تو زندگی باید انجام بدید اینه که نسبت به خودتون شناخت حاصل کنید که شما بهر چه کاری هستید، شما برای چی آفریده شدید، شما برای چه خدمتی خلق شدید، شما چه استعدادی دارید، چه توانایی دارید، چه مهارتی دارید. این اولین و مهمترین رکن زندگیه و سخت‌ترینشه. خیلی ها اصلا متوجه نمیشن برای چی اومدن، برای چه کاری اومدن، چه استعدادی دارن، چه توانایی دارن. حالا بحثش سنگینه اما باید باز بشه. من از کجا بفهمم که به چی علاقه دارم؟ من از کجا بفهمم برای چه آفریده شدم؟ من از کجا بفهمم چه خدمتی، چه کالایی رو دوست دارم به مردم عرضه بکنم؟ چه نیازی رو دوست دارم برطرف بکنم؟ چه مدل کیفیت زندگی دیگران رو میخوام برطرف بکنم و تو چه اسکیلی، تو چه سایزی، تو چه اندازه‌ای؟ از کجا باید بفهمم؟ تست استعدادیابی درسته. یکی از نتایجش این هستش که به شما نشون میده استعدادت چیه، توانایی چیه، مهارتت چیه و تو چه زمینه‌هایی میتونی موفق بشی. دیگه چی؟ آفرین. علت اینکه رمان خوندن تو سنین پایین توصیه میشه همینه، به خاطر اینکه کسی که رمان میخونه تجربه زندگی زیاد میشه. به خاطر اینکه کسی که نسبت به خودش میخواد شناخت حاصل بکنه، یکی از راههای شناخت تجربه کردنه. من میگم شما برای حسابداری آفریده شدی، تا تجربه نکنی که نمیتونی اینو متوجه شی که. شما تحلیلگر بازار سرمایه هستی، تا تجربه نکنی که نمیتونی اینو متوجه شی که.
اما 4 تا کتاب خوب بخونی، مثلا کتاب جادوگران بازارهای مالی رو بخونی که تجربه 13 تا از معامله‌گران، تحلیلگران و سرمایه‌گذاران هست، تا حدودی تجربت زیاد میشه بدون اینکه نیازمند چی باشه، تجربه بخوای بکنی. ارزش رو بیایم یه ذره تو بحث مالی دوباره، ارزش رو طلا ایجاد نمیکنه. طلای واقعی رو شما باید بتونید خلق بکنید از طریق ابزارهایی که در اختیار دارید، از طریق نتیجه کارتون که خدمت به جامعه و مردمه. پس کسی تو این دنیا موفق میشه که بفهمه طلای وجودش چیه و چه طلایی رو میتونه به دیگران عرضه بکنه. اون رو که متوجه میشه کارخونه طلاسازیش رو راه انداخته. نه به خاطر اینکه به صرف مادیات به موفقیت مالی برسه، از اون مهمتر به لذت زندگی میرسه، به خوشبختی میرسه، کیف میکنه از زندگی کردن. یعنی الان که من سر کلاسم احساس میکنم بهترین جا برای من همینه، نگران نباشه کار نمیرم بیرون بهترین جا همینه، بهترین لحظه زندگی من همینه، شادترین و بهترین کار زندگی من همینه. پس باید طلای واقعی رو پیدا کنید. اون طلای واقعی ناشی از عشق عزیزان دلم. وقتی پیدا کنید عاشق چی هستید، مثل طلا دیگه تغییر نمی کنید. مثل طلا ثابت میشید، ثبات قدم دارید. مثل طلا با هر گرما و با هر سرمایی تغییر نمی کنید، با هر مشکلی، با هر پوینت مثبتی، پوینت منفی کنار نمی کشید، کوتاه نمیاید. وقتی که عاشق کارت باشی، یه نفر بهت بگه شما دیگه نمیتونی اینجا کار بکنی، نمیتونی این کار انجام بدی، مبارزه میکنی، نمیپذیری. پذیرش رو به این راحتی انجام نمیدی. درست شد؟ تشتکا پریده. پس من باید به طلای واقعیم برسم. شما باید بفهمید طلایی که میتونید خلق بکنید چیه. رمان بایستی بخونید، تجربه بایستی بکنید، شناخت بایستی حاصل بکنید، مطالعه بایستی بکنید و اون کار رو بایستی به صورت عملی انجام بدید. من میگم من کاسب موفقیم. تا زمانی که من نرم کاسبی رو تجربه نکنم، نمیتونه هیچ استعدادیابی بگه که خسروانی کاسب خوبیه. و جالبه تو یه سری از برهه ها میری کاسبی رو انجام میدی، فکر میکنی علاقه‌مندی، فکر میکنی خوشت اومده، ولی وقتی 4 تا مشکلاتش روبرو میشی میزنی کنار. پس میفهمی که اون عشق واقعی نبوده. عشق واقعی تو وقتی میفهمیم که احساس میکنی دیگه وظیفت تو این دنیا همینه، اصلا رسالت تو این دنیا همینه. به خاطر اینکه اگر باهوش باشی و بزرگ فکر بکنی، باید این رو در نظر بگیری که در حال حاضر اهدافت عمده چیزهایی هستن که در حال حاضر نداری. مثلا من اگه خونه ندارم یکی از اهدافم، زمین ندارم یکی از اهدافم، سهام ندارم، طلا ندارم، نقره ندارم، ماشین دلخواهمو ندارم. باید توجه بکنی، یه لحظه باید فکر بکنی، آینده تو ببینی که همه اینا رو داری. پس اگه میخواید عشقتون و علاقتون و اون جوهر وجودتون رو بفهمید چیه، اصلا تو اهدافتون نباید اهداف مالی باشه. باید به این فکر بکنید که همه اینا رو دارید. حالا صبح بیدار شدی، حالا انگیزت از زندگی چیه؟ حالا انگیزت از کار چیه؟ حالا انگیزت از تلاش چیه؟ پس اولین چیزی که خیلی خیلی مهمه، از تفکر مادی خارج بشید. اهداف مالی اهدافی هستند که کوتاه مدتن و وقتی بهشون میرسید عادی میشه براتون. به اون روز فکر بکنید که به تمام چیزهای مالی که میخواید رسیدید، بعدش میخواید چیکار کنید. با این سرعت خطرناکه داره. درست شو؟
پس باید بشینید خیلی فکر بکنید، باید بشینید خیلی شناخت پیدا کنید و باید کارخونه تولید خدمتتون رو پیدا کنید. کسی که عاشق این بوده ارتباطات انسان ها بهتر بشه، شده بهترین تولید کننده موبایل تو دنیا. کسی که به خاطر درآمدزایی وارد این بیزینس شده، بهترینش نشده. کسی که بهترین یه کار، یه حرفه، یه خدمت میشه، کسیه که عاشقشه. کسی که به خاطر مادیات وارد یه کاری میشه، بعد از یه برهه‌ای به اون مادیات میرسه و بعد متوجه میشه علاقه نداره و بعد کوتاه میاد، سری کنار میکشه. برای همین از همین الان عمرتون رو نسوزونید تو مسیری که صرف مادیاته، بعداً پشیمون میشید. عمرتون و زندگیتون و زمانتون و مغزتون و انرژیتون و جوونیتون رو برای چیزی بذارید که عاشقانه دوستش دارید. یعنی چه روز تعطیله چه روز تعطیل نیست، اون کار رو انجام میدید. چه اون ثروتی که دوست داشتید بهش رسیدید، چه همش از دست بدید، باز اون کار رو انجام میدید. چه به شما بی توجهی کنن چه توجه بکنن، باز اون کار رو انجام میدید. کسی که عاشق تولید یه وسیله نقلیه بوده که مردم راحت بتونن از یه نقطه به یه نقطه دیگه برن، چه در قالب ماشین، چه در قالب کشتی، چه در قالب هواپیما، بهترینش رو تولید کرده. و اون کسی که بهترینه سقف مادیات رو رد کرده، خیلی وقت رد کرده. اون کسی که صرف درآمد وارد کار میشه، تا به سقف مادیات میرسه ناخودآگاه سرعتش کم میشه. جالبه نه؟ حالا الان احساس میکنید رشته تحصیلی که خوندید آیا واقعا عاشقش بودید یا نه؟ متوجه شدم نبودی. آیا کاری که الان دارید انجام میدید عاشقش هستید یا نه؟ کسی که عاشق کارش باشه با 2 تا بی احترامی ول نمیکنه بره، با 2 تا شرایط سخت ول نمیکنه بره، با 2 تا حقوق نگرفتن ول نمیکنه کارشو، با 2 تا مشکلات و سختی کارشو ول نمیکنه. کسی که عاشق کارش باشه تو بدترین شرایط هم اون کارو انجام میده، تو سخت‌ترین شرایط هم اون کارو انجام میده، توی شرایطی که احتمال انجام اون کار نزدیک صفر هم اون کارو انجام میده. خیلی مهمه. فکر کنم یکی دیگه هم کلاس داره برگزار میکنه. خیلی مهمه که شما بدونید رشته تحصیلی که دارید میرید عاشقشید یا نه، کاری که دارید انجام میدید عاشقش هستید یا نه. و هرچی اینو زودتر بفهمید خوشبخت‌ترید. اکثر انسان‌هایی که رو کره زمین دارن زندگی میکنن اشتباهشون اینه، حیف این لوکیشن کم شد، اشتباهشون اینه که صرف درآمد میره دنبال یه کاری. چرا؟ چون اول اون چیزایی که نداره براش مهمه، بعد که بهش میرسه میبینه که او اشتباه کرده. و بعد اگه شرایط اقتصادی تو اون نقطه سخت باشه کلا درگیر شرایط اقتصادی میشه و اصلا نمیرسه به اون عشقش، نمیرسه به اون مرحله. اصلا 2 تا تصمیم اشتباه بگیره کارش ساخته شده. اصلا زندگی تو شرایط عادی هم براش سخت شده، چه برسه مرحله خودشکوفایی بخواد برسه. بنابراین برای رسیدن به عشقت خیلی باید از خود گذشتگی بکنی. من برای اینکه بفهمم عاشق چیم، عاشق چه رشته‌ای ام، عاشق چه کاری ام، عاشق چه خدمتی ام، من نباید پولی که با زحمت به دست میارم و خرج اتینا بکنم. من نباید برم هی لباس بگیرم، هی دیجیکالا برم خرید بکنم، سهامدار دیجیکالا شدم، هی برم اون سایت این سایت اینو بخرم. من باید یه شرایطی رو برای خودم مهیا بکنم که بی‌نیاز از کار کردن برای پول باشم، تا به یک نقطه ای از زندگیم برسم که الان کل دغدغه زندگیم اینه که من برای چه آفریده شدم. پس اگر من شرایط زندگیم طوریه که باید درآمد مستمر داشته باشم تا بتونم امرار معاش بکنم، باید یه فکری بکنم که یه برهه‌ای رو
ریاضت بکشم، سختی بکشم، قناعت بکشم تا به اون مرحله از آزادی مالی برسم، تا اون فراغ بالو داشته باشم، تا بتونم یه تایم اساسی بذارم برای خودشکوفایی خودم. اینی که میبینی تو 70 سالگیش رفته KFC زده، تو 80 سالگیش رفته کارخونه زده، تو سن 90 سالگیش تازه رفته رئیس جمهور شده. درست شد؟ هر چی شما بتونی فرایند رو زودتر انجام بدی بردی. و اگر همین وسط طمع بکنی که یک کلمه سه حرفیه که هر سه حرفش سوراخ داره میتونی بیفتی داخلش، مسیر رو هی برای خودت سخت‌تر میکنی. و اگر جایی هست تو زندگیتون، دوستی هست، آشنایی هست، رفیقی هست که بستر خودشناسی رو برای شما فراهم میکنه، باید بچسبید به اون. اگر کتابی هست، اگر دوره‌ای هست، اگر شخصی هست، اگر محیطی هست که خودشناسی رو برای شما کمک میکنه، باید بچسبیش، اونو باید حفظش کنی، قدر اونو باید بدونی. مهمترین چیزی که تو این دنیا دارید خودشناسیتونه. چون میفهمید دیوانه‌وار عاشق چه کاری هستید، تو چه کاریه که فداکاری بی نهایت میکنید، تو چه خدمتیه که عاشقانه انجامش میدید، تو چه کاریه که هدف شما از نظر زمانی تا پایان زندگی زیباتونه، تا زمانیه که خدای نکرده برید رو تابلو. برای همینه که رو تخت بیمارستانه باز داره مطالعه میکنه، باز داره مینویسه، باز داره کارش رو انجام میده، چون میگه برای این آفریده شدم. برای همینه که هر چیزی که جلوی هدفش بیاد و هضم کنه. برای همینه که با همه مبارزه میکنه و میجنگه، از هیچی هم نمیترسه. و اینو به شما عرض بکنم، کسی که به این مرحله از خودشناسی میرسه به شدت آدم عاشقیه، و کسی که آدم عاشقیه به شدت سطح درکش، جهانبینیش و زندگیش از کسی که رو مغزش کار کرده قوی تره. کل منطق سوری آقای خانساری رو حفظه، تمام فلسفه رو مطالعه کرده، از نظر مغزی، استدلال، تجزیه و تحلیل به شدت قویه، در برابر کسی که عاشقه باز هم پایین تره. هم جهانبینیش، هم درکش، هم زندگیش، هم نحوه عملش. کسی که عاشقه خیلی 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 خداشناسه، خیلی خودش رو جزئی از کل میدونه، احساس میکنه کل این عالم هستی خودش یه قسمتی از اینه، جدا نمیدونه. یعنی خودش رو با گیاها، با حیوانات، با همه عالم هستی یکی میدونه. انگار که وظیفشه، رسالتشه، از طرف پروردگارش باید این کار رو انجام بده، حالا در حد توانش بهترین خودش رو ارائه بده. درست شو؟ این نقطه قشنگیه و آرزو میکنم بهش برسید. من تو زندگیم افتخار داشتم، اساتید نازنینی، انسانهای نازنینی داشتم که به من کمک کردن تو این زمینه. اما کار عاقلانه‌ای که انجام دادم این بود که درگیر مسائل بی اهمیت نکردم خودم رو. کاری که من کردم این بود که دنبال دوزار دهشایی نبودم، هی طلا بخر، نگهدار. فهمیدم چیزی که باعث رشد میشه گردشه. هر جا سکون ایجاد بشه اشتباهه. شما هر سرمایه گذاری بکنید که ثابت باشه شک نکنید اشتباهه، چون با اصل قانون زندگی نمیخونه. تمام زندگی در جریانه. هر چیزی که در قالب سرمایه گذاری ثابته اشتباهه. یه خطکش اساسی تو سرمایه گذاریه. هر چیزی که در جریانه عالیه. من گفتم خب حالا که من اینو متوجه شدم، یه بستری وجود داره که من میتونم از اون بستر با انسانهای عاشق شریک شم.
اون بستر چیه؟ آفرین. اصلا علت پیدایش بازار بورس اینه که یه آدم مثلا تو موبایل رفته شرکت اپل رو تأسیس کرده، این کیفیت عالی کالاش رو به تعداد زیادی از آدم‌ها داره عرضه میکنه، از اون سطح مادی خودش که گذشته هیچی، اصلا به اون خواستهای مادیش که گذشته هیچی، اصلا برای چی اومده تو بورس؟ نیاز مالی داشته بیا تو بورس؟ الان شرکت اپل، شرکت انویدیا، AMD اینا نیاز مالی داشتن. الان فولاد مبارکه، فارس و ملی اینا چرا اومدن تو بورس؟ آفرین. اصلا ته موفقیت اینه که اینقدر خوشحاله، میگه بابا اینی که من بهش رسیدم که اینقدر دوستش دارم، اینقدر عاشقشم، اینقدر فلانه، از این بیزینس و این کسب و کار رو بدم به مردم. برای همین میگم که جزئی از عالم هستی میبینه خودشو، مالک نمیبینه که وظیفشه. اصلا شرکت بورسی رو عرضه کردن، IPO کردن برای اینه که منی که این همه عمر زندگیمو گذاشتم تو این زمینه که استعداد داشتم، مهارت داشتم، این خدمت و این کار رو عرضه بدم، حالا بیا مردم رو شریک کنم، حالا مردم هم مثل من حال کنن. پس گفتم چی؟ به جایی که برم، من که هنوز جوونم، من که هنوز نمیدونم تو چه کاری، تو چه خدمتی میتونم موفق بشم، عاشقشم و عالی انجام بدم. به جای این کار من میرم شریک کسایی میشم که میدونن دارن چی کار میکنن. شما با سرمایه گذاری در بازار بورس شریک آدم هایی میشید که یک کسب و کار تو اسکیل بزرگ دارن و دارن خدمت میکنن. خب من شریک اونا شدم. گفتم حالا بی زحمت شما کارو کنید، من میخوام زندگی بکنم، من میخوام اصلا بفهمم کارم تو این زندگی چیه. هنوزم نفهمیدم. درست شو؟ پیدایش بازار سرمایه برای همینه. برای شرکت کوچیک میگیم محل تامین مالی است، برای شرکت بزرگ اصلا چه تامین مالیه؟ الان برای شرکت 400,000 میلیاردی چه اهمیتی داره 10% بیاد تو بورس؟ 40,000 میلیارد میخواد چیکارش بکنه؟ 400,000 میلیارد ثروت داره. شرکت 500,000 میلیاردی چه انگیزه‌ای داره میاد تو بورس؟ دنبال پول مثلا 5%ش بشه 5,000 میلیارد تومان، 5%ش میشه 25,000 میلیارد تومان. مش حساب بدید بچه‌ها که دیدید اوضاع خرابه. خب برای چی میاد تو بورس؟ برای اینکه اون کاری که کرده رو به زیبایی تمام رسونده، حالا با همه شریک کنه. همه شریک میشن. ببین چقدر قشنگه، چقدر زیباست. حالا آدمایی که دنبال 2010 میاد توی این بازار که زیباترین مسیر زندگی رو به قشنگترین شکل ممکن داره آموزش میده به صورت عملی، دنبال 2010 موقتیشه. برای همینه که بالاترین سودو میسازه. کارخونه‌ای که تو بورسه ثروتش بیشتر از یه کسی هستش که به همون میزان طلا رو نگه داشته تو خونش. طبیعیه دیگه، اون در گردش اون ثابته. پس کاری که من کردم این بود که شروع کردم به این که شریک اینا بشم. و کاری که ما تو مجموعه آموزشی روز داریم انجام میدیم اینه که به مردم کمک میکنیم اونا تشخیص بدن از این 800 تا نمادی که تو بورس هست کدومش به درد میخوره، کدومش ریسکش کمه، کدومش شراکت بهتریه. با اونا شریک میشه، سالانه درآمد براش ایجاد میکنه. دنبال 2010 هم نیست. درآمد غیر فعال میگه سالی 300 میلیون داشته باشم خوبمه، دیگه نیاز نیست برای پول کار کنم. یه برنامه زمانی میذاره به صورت منظم، کارخونه‌شو میخره، شریک مردم میشه، مردم دارن کار میکنن، فقط سرمایه گذاری کرده، اندازه شکمش آب میخوره. خب سالانه درآمد غیر فعال ایجاد میکنه، حالا از صبح تا شب تمام دغدغش خودشناسی میشه. یکی 1 سال، یکی 2 سال، یکی 100 سال، یکی 50 سال میگذره، بالاخره میفهمه عشقش چیه، علاقش چیه، هدفش چیه. ماژیک گرون شده کلهشو پیدا کنه. حالا کچلوار رو پاره نکنید سر این. درست شد؟ بعد چی میشه؟
بعد دیگه اون کار رو عالی انجام میده. حالا این افلاطون مدینه فاضله داشت. مدینه فاضله خسروانی چیه آقای خسروانی؟ روزی برسه تمام آدم‌های رو کره زمین تو هر شغلی، تو هر خدمتی، تو هر کالایی عاشقانه کار بکنن. اون خیلی قشنگه. یعنی هر کسی تو هر پستی، تو هر مقامی، تو هر حرفه‌ای عاشق کارش باشه. اون میشه مدینه فاضله. دیگه هیچ کی به خاطر پول نیست. همه به خاطر عشقشونه. میگه اثر انگشت من، میگه این برای من خوبه. این مدینه فاضله منه. یعنی دنیایی که من متصورم به عنوان مدینه فاضله اینه. اگه این باشه نه جنگی هست، نه درگیری هست، نه اینقدر آزار و اذیت هست. اصلا کسی که عاشق کارش باشه اصلا وقت نمیذاره برای اینکه بخواد خدای نکرده به کسی آسیب بزنه، چون اصلا هدف اصلیش خدمته. چه آسیبی بخواد بزنه؟ مغایر با اهدافشه. تمام افکار منفی، تمام انسانهایی که میان تو زندگیتون، تمام کارهای اشتباه، همه شما رو از این دور میکنه. همه تصمیمات اشتباهی که میگیرید هی خودتون رو از این دور میکنید. هرچی تصمیم درست بگیرید، هرچی تلاش بکنید نزدیکتر بشید، موفق ترید. باید بفهمید چه کاری رو عاشقانه میتونید انجام بدید. اگه باهوشید، اگه خوششانسید، سریع متوجه میشید و توی مسیری افتادید که عاشقانه دوستش دارید. من واقعا بهتون تبریک میگم. یعنی اگه در حال حاضر رشته تحصیلیتون رو دوست دارید، اگه در حال حاضر کاری که دارید انجام میدید رو دوست دارید و عاشقش هستید، من به شما تبریک میگم، مخصوصا اگر نوجوان و جوانید. شما شک نکنید به تمام خواسته های مادیتون و مالیتون میرسید و بعدش یه زندگی به شدت رضایتمندی رو خواهید داشت که اگر برگردید به عقب دوباره همون مسیر رو طی میکنید. اگر رشته و کاری که انجام میدید مورد علاقتون نیست، باز به شما تبریک عرض میکنم، مبارکه، به خاطر اینکه باز فهمیدی چی رو نمیدونی، چی رو دوست نداری، باز فهمیدی چی کاری برات خوب نیست. این خودش موفقیته. قبول داری حامد؟ این که من بدونم حسابداری برای من خوب نیست خودش یه درک قشنگیه. این که من بفهمم به دنیا نیومدم تا بهترین فوتبالیست بشم خودش یه شناخت عالیه. این که من برم یه کاری رو توی برهه‌ای انجام بدم بعد بفهمم این کار من نیست خودش یه عالیه، یه پوینت معرکه است. یعنی یکی از اون گزینه‌ها خط خورده، گزینه‌ها هی داره کوچک و کوچکتر میشه. یعنی اگر شما باهوش باشی، سریع بیای هر کاری که احساس میکنی عاشقشی سریع انجام بدی، خط بزنی سریعتر موفق میشی. پس هر کی میگه اشتباه کردم اشتباه میکنه، چون وقتی میفهمه اشتباه کرده یعنی یه کار خوبی کرده، یعنی که گزینه‌های وقت تلف کردن زندگی رو حذف کرده. درسته؟ پس تو دو تا حالت من به شما تبریک میگم. و اگر احساس میکنید مثل من دوست ندارید عمرتون بی خودی تلف بشه و محافظه کارید، بستری رو فراهم بکنید که درآمد غیر فعال رو ایجاد کنید، پسیو اینکام. این مفهوم تو کل دنیا جدیده، اما باید یک برنامه مالی منظم برای این کار داشته باشید. کسی میخواد تو زندگی خوشبخت بشه باید اون بال مالیش رو قوی بکنه. حالا اگه با 100 میلیون اوکی میشه عالیه، اگه با 1 میلیارد عالی میشه بازم عالیه، بستگی به خودشه. ولی من در دوران نوجوانی و جوانی تارگت بالا برای بازنشستگیم نذاشته بودم. وقتی میگم من تو 28 سالگیم بازنشسته شدم خیلی تعجب میکنم. مبلغی رو گذاشته بودم که باش راحت زندگی میکردم، سطح دلخواه من رو فراهم میکرد، چون اصلا هدف زندگی کردن نبود که هدف شناخت خودم بود. من با اون درآمد غیر فعالم میتونستم راحت بدون دغدغه به خودم رجوع بکنم. اینه که در پی این شدم، دغدغه‌م این شد که عالم رو بشناسم. محمد رضا چی کار میکنه؟ سهیل چی کار میکنه؟ علی چی کار میکنه؟ فرشاد چی کار میکنه؟
این چی کار میکنه، اون کشور چی کار میکنه، اینا چه محصولی دارن، این چیه. و اینو به شما بگم تمام انسان ها در عرض 10 ثانیه میفهمن طرف تو کارش یا حرفش یا شغلش عاشقش هست یا نیست. تو 10 ثانیه میفهم. الان همه شما میدونید کدومتون کارتون رو دوست دارید، کدومتون کارتون رو دوست ندارید. و اصلا داد میزنه دیگران هم میدونن. میری سوپرمارکت، میری مغازه، میری یه چیز بخری، 3 سوت فروشنده میفهمی این عاشق کارش هست یا نه. مثلا به 3 سوت میفهمی. محصولی که میخری رو، این ماژیکو من وقتی مینویسم میفهمم عاشق این کارش هست یا نه. الان این واقعا عاشق کارشه، بذارید تبلیغ اینو بکنید چقدر پول میده. وقتی بی‌کیفیت باشه یعنی اینکه عاشق کارش نبوده دیگه، فقط خواسته کاری انجام بده، اینو توتی تکرار کرده، کپی پمپی کرده رفته. و اونایی که کپی میکنن چقدر آدمای نادونی هن. به خاطر اینکه به جایی که وقت تو بذاری کپی دیگران بشی، تو بتونی بهترین خودت بشی. تو خودت بهترین اصلی، خودتو کردی کپی. تو خودت بهترین اصلی، خودتو کردی کپی. تو باید بهترین اصل خودت باشی. مشخص شد به کی گفتم یا نه؟ بابا تو باید اصل خودتو ارائه بدی. حالا ایرادی نداره همه دستا بالا. حالا اگر من میام ببینم که در زمینه موبایل بله هم سامسونگ هست، هم اپل هست، هم ال جی هست، هم فلان هست، اما یکیش بهترینه، اونی که از همه عاشق‌تره. تو ماشین بله بنز هست، بی ام و هست، پورش هست، ایران خودرو هست، یکیش از همه بهتره. ایرادی نداره اون، ولی هر کی خودش. چینی بازی نیست هی کپی بکنه. بی ام و میاد بیرون، بی ام دبلیو بره چینی اومد بیرون، این هی داره کپی از اون میکنه. این بده دیگه، این میتونست بهترین خودش باشه. حتی مثل که کپیاش میاد ایران. اصلاش هم اونجاست، کپیاش اصلا اونجا نیست. درست شد؟ حالا به من بگید جسارت و جرأت تغییر رو دارید یا ندارید؟ جسارت این که رشته تحصیلی که دوست ندارید رو برید عوض بکنید رو دارید؟ سربازیم چی میشه؟ جسارت تغییر شغلتون رو دارید؟ شغل درآمدم چی میشه؟ جسارت و جرأت تست کردن و فهمیدن این که به درد این کار نمیخورید رو دارید؟ من در زمان نوجوانیم تو دفتر خاطراتم می‌نوشتم من برای مدیر مالی شدن آفریده شدم. من در سن 24 سالگیم استاد دانشگاه شدم، مدیر مالی هم شدم و فکر می‌کردم مدیر مالی ساخته شدم. بعد استاد دانشگاه می‌خواستم چیکار؟ من اصلا استاد دانشگاه شدم به خاطر اینکه مدیر مالی شم. به خاطر اینکه گفتم تو فرآیند مصاحبه میگم استاد دانشگاه، علنا یعنی دیگه گریجویتد شده بودم از مصاحبه علمی. متوجه شدید؟ اصلا من علت اینکه رفتم دانشگاه به خاطر مدیر مالی شدن بود، نه به خاطر اینکه استاد بشم. که دیوانه شده بودم من 2000 تومان برم دانشگاه. تنیس من میرفتم بازی میکردم، هزینه فرصت از دست رفتم ارزان‌تر در میومد. یعنی هزینه ای که از شرکت من میزدم میرفتم دانشگاه تدریس میکردم، تنیس میرفتم هزینه میکردم ارزان‌تر میشد تا اون درآمدی که میگذشتم میرفتم دانشگاه. مدیر مالی شدم دیدم فایده نداره. گفتم بردیا اشتباه کردی، تو باید معاون مالی اداری بشی. تلاش کردم معاون مالی اداری شدم، بابا اینم مثلا چرت و پرتیه. بعد گفتم آقا نه من دارم اشتباه معاون مالی اداری میشم. گفتم آقا من این اتاقو میخوام، این ماشین رو میخوام، این نمیدونم نیرو رو میخوام، من باید نیرو زیاد داشته باشم، این مسئول دفتر رو میخوام، این فلان رو میخوام. آقا اصلا این چه همه چرت و پرتیه. گفتم آقا اصلا ویلا هم باید به ما در اختیارمون بذارید، منزل هم باید در اختیار بذارید، معاون مالی اداری جسور و خوب. هی اومدم بالاتر. گفتم اصلا بابا کار حسابداری رو باید تو سطح جهانی انجام بدیم. معلومه در سطح کشور خودت داری انجام میدی بی‌فایده است. سال 95 بود IFRS من ترکوندمش. اینترنشنال فاینانشال ریپورتینگ استاندارد شدم مدیر پروژه‌های صورت‌های مالی بین‌المللی. شرکت‌ها گزارش تهیه می‌کردیم، حسابرس خارجی میومد، هوربسمک دبی بود.
4مین مؤسسه حسابرسی دنیا بود، الان شده 10م. از وقتی ما گزارش ازش گرفتیم دانگرید شد. اینا گزارش حسابرسی هر کاغذی 5 میلیون تومان پول میگرفتم من، یعنی یک کاغذ صورت‌های مالی 5 میلیون تومان هزینه داشت سال 95. اینقدر ارزش داشت. تا ته اون رفتیم برای مدیر عاملی، عضو هیئت مدیره، هیئت مدیره، موظف، غیر موظف. اصلا من دیدم بابا اصلا من برای هیچ کدوم از اینا آفریده نشدم، در صورتی که برای اینکه به هر کدوم از اینا برسم چه کتاب‌ها که نخوندم، چه چشم‌ها که از دست ندادم، چش یکی از با ارزش‌ترین دارایی زندگی هر فردیه. من نمره چشم هر کدوم الان نزدیک 3 شده، الان به عینک با میشم حدسم خوبه، اصلا نمیبینم چه خبره. این سر شغلم بوده، سر خواستم بوده. شکمم در اومده بود، من موهای من موها یکی از زیباترین با ارزش‌ترین. الان بچه‌ها هزینه کنیم دوباره بریم بخوریم. خدا رو شکر طبقه سوم فالوور در اومد. طبقه سوم مو میکنن در جریان باشی، بگید از طرف مجموعه آموزشی روز هزینه کمتره. خب من پس از با ارزش‌ترین چیزی که خودم داشتم خودم گذاشتم و فکر میکردم عاشق اون کارم. میگفتم کیف سامسونت، ماشین شرکت، راننده‌ام در اختیارم، برم بیام، برم تو اتاق خودم 40 تا نیرو داشته باشم. گفتم میرم مشاور مدیر مالی میشم. گفتم میرم مشاور مالیاتی میشم، مشاور بیمه میشم، مشاور مالی تصمیم گیری اقتصادی میشم، اصلا منیجریال اکانتینگ انجام میدم. همه رو تست کردم، تو همه بهترین شدم، تو همه بهترین خودم شدم. اعتماد به نفس تو برم، بهترین خودم شدم، بالاترین درآمد، بالاترین چیز. ولی دیدم نه، من عاشق این نیستم. من مادر نازنینم گفت ارتباطتو با دانشگاه حفظ کن. من سالیان سال تدریس میکردم و نمیدونستم عاشق این کارم. دائم تدریس رو به اکراه و به توصیه مادرم انجام میدادم. یعنی به خاطر احترام به پدر و مادر من اینو حفظ میکردم. پدرم میگفت برای پستی که میخوای بگیری باید دانشگاه رو تدریس بکنی. مادرم میگفت فشل اجتماعیش خوبه پسرم، اینو حفظش کن. منم که ذهنم فقط مالی بود، حساب کتاب مالی بود. دانشگاه هم که برای مدرس نحو و تدریس اصلا حقوقی پرداخت نمیکنه. هم دانشگاه علامه 2 سال یه بار میده پیشه به خدا. دانشگاه آزاد اصلا هزینه ایاب ضواب هم تعلق نمیگیره. وقتی که به اون استقلال آزادی مالی رسیدم، استعفامو نوشتم اومدم بیرون، 6 ماه رفتم گشتم تفریح کردم، هر کاری که دوست داشتم کردم. بعد دیدم ای عجب این تدریسه رو من دوست دارم، اصلا خسته نمیشم. دانشجو اذیت بکنه، تمرین حل نکنه، نفهمه، اذیت بکنه، بد بیرا میگیره، چقدر حال میکنم من. هر چی اصلا من چه روشایی اصلا چه دوست دارم من این کارو. اصلا من چقدر خوشم میاد هر چی که با زحمت به دست آوردم راحت در اختیار مردم بذارم. هر آنچه که میدونم و دوست دارم در اختیار بذارم. و اصلا چقدر یادگیری خوشم میاد. پاسخگوی 854 بفرمایید. اگه گذاشتی کلاس آموزشی بذاریم درست شد. اصلا من فهمیدم برای تدریس آفریده شدم. عاشق کمک کردن به مردمم. 3 ساله این مؤسسه آموزشی داره کار میکنه، روز نبوده من پشتیبانی نکنم. میشه یه هم چیزی؟ من اقوامم فوت نکردم. خدا شاهده روز عقدم من صبح تو بورس داشتم پشتیبانی میکردم. یعنی زمان که رفتم سر مراسم، من همسرم گفتش که آرایشگاه رفتی؟ گفتم آره. اصلا آرایشگاه من نرفتم، من نشستم پشتیبانی داشتم میکردم. نه مشکل نره، واقعیته. اصلا اینو میخوام به شما بگم، زیباترین لحظات زندگی هر فرد که تو زندگی شاید یک بار تکرار بشه، در مقابل کاری که من دارم انجام میدم هیچه. ناراحت کننده ترین شرایط زندگی هر فرد تو زندگیش در مقابل کاری که من انجام میدم به شدت کوچیک بوده. به شدت کوچیک بوده. مگه میشه من مریض نشم؟ مگه میشه تو این 3 سال مشکل نخورم؟ ولی یک روز کوتاه نیومدم.
عاشورا بوده، تاسیا بوده، عید بوده، شب عید بوده، هیچ روزی کوتاه نیومدم. هر کی غر زده، هر کی ناراحتی کرده، هر کی جلوی مسیرم وایساده، رد شده. اگه قابل احترام بوده حفظش کردم، اگه نه حذفش کردم. برای چیزی که عاشقشم میجنگم و تا زمانی که جون دارم تدریس میکنم. زمانی که ربات صلیبی پام پاره شده بود، بیام بذاره اینجا وایسا. ربات صلیبیم پاره شده بود، پای راستم هنوزم پاره است. دانشگاه که میرفتم نمیتونستم وایسم سر کلاس. من به خاطر عشق تدریس پامو قوی کردم. من بدون عمل پا الان انقدر پامو قوی کردم که الان ساعتها میتونم وایسم و تدریس کنم. یعنی به عشق تدریس کردن من بدنمو قوی کردم. به عشق تدریس کردن نرفتم عمل بکنم که یه مدتی مثلا دوران نقاهت و اینا بگن کارم میفتم، ولش کن، اینو بذار با ورزش قوی کنم. فلان ورزشکارم بدون عمل قوی شد، الان شوت میزنه بدون ربات صلیبی. من میخوام برم وایسم تدریس کنم، پام قویه. پس به عشق تدریس اصلا دانشجوام. به عشق کمک کردن روزانه، نه هفتگی، ماهانه منظم درس میخونم، کتاب میخونم، یاد میگیرم. اصلا به عشق تدریس من هزینه میکنم و این مجموعه آموزشی محل عشق منه، محل علاقه منه و تا سالیان سال که توانایی این کار داشته باشم ادامه داره، چون محل عشق و حال منه. دوست دارم، اصلا کیف میکنم. صبح که بیدار میشم خدا رو شکر هر آنچه که نیاز داشتم بهش رسیدم. میگم بهترین کار چیه؟ میام روز. میگم اگه نداشتم چیکار میکردم؟ میومدم روز. میگم اگه حالم بده چیکار میکنم؟ میام روز. اصلا بهترین محیط همینه. بهترین لحظه زندگی من همینه. من تو این لحظه‌ای که الان خدمت شما هستم هزینه فرصت از دست رفته زندگیم صفر. تو خوشحالترین، خوشبختترین حالت ممکنم. و به خاطر شما نازنینان ها، تک تک شما عزیزان زحمت کشیدید برای این مجموعه. محبت کردید و بدون شما نمیشده. و من واقعا خوشحالم از اینکه در اختیارتون هستم، در خدمتتون هستم و شما اینقدر محبت دارید، اینقدر لطف دارید، اینقدر دارید با تلاش، با ذهنتون، با جسمتون، با روحتون، با روانتون دارید برای مجموعه میذارید. بچه‌ها قدر بدونید اینا همه دارن زحمت میکشن. جالبه نه؟ پس میتونه شما در حال حاضر کاری رو بکنید و رشته تحصیلی داشته باشید و کاری رو انجام بدید که فکر میکنید دوستش ندارید اما عاشقشید و اصلا برای همون کار آفریده شدید. این اتفاق میتونه رخ بده. عرض بنده اینه که من مدرس بودم اما نمیدونستم عاشق این کارم. من مدرس بودم نمیدونستم استعدادم اینه. من این کار رو انجام میدادم نمیدونستم عاشق اینم. ببین چقدر سخته. تو کلاس آموزشی دیروز همینه، بس دوره ضبط نمی‌کنید دائم کلاس میذاری. کلاس آموزش دیروز عرض کردم شما ذهنت میتونه خودت رو گول بزنه. اینکه واقعیت و حقیقت چیه واقعا نمیتونی بفهمی. یعنی حسابداری انجام میدادم، دوستش داشتم، عاشقش بودم، نمیدونستم عاشقش نیستم. بعد از یه مدتی فهمیدم و مدرس بودم و نمیدونستم که این عشق منه که فکر میکردم عشقم نیست. و ببین چقدر سخته. کما اینکه با یه سری از افراد آشنا میشید، دوست میشید، فکر میکنید عاشقشید، فکر میکنید دوستش دارید، بعد از یه مدت میفهمید بزرگترین اشتباه زندگیتون بوده. افرادی باشون زندگی میکنید، افرادی باشون کار میکنید، فکر میکنید این اصلا دوستش ندارید و بعد بهترین همکارت، بهترین شغلت، بهترین کارت میشه. و این یک موهبت الهیه که به نظر من پروردگار به همه عطا میکنه. ولی شمایید که این رو متوجه میشید و درک میکنید. شمایید که باید اینو دنبالش باشید تا پیداش بکنید. کسی سوالی، مشکلی، چیزی داره؟ نظرتون چیه راجع به خودتون؟
راجب کسانی که میشناسید چیه؟ چند نفر از کسانی که میشناسید عاشق کارشونن، عاشق رشتهشونن؟ کسی رو میشناسید؟ میخوام ببینم زنده اید؟ من خودم عاشق کارم واقعا دکتر. 7 8 سال این کارو از روزی که شروع کردم دوست داری فرشا؟ خیلی عاشقانه ادامه دادم. خیلی هم توش شکست خوردم، حالا شما در جریان هستی. بله. ولی خب ادامهش دادم، ول نکردم این کار. آفرین. این خیلی احساس خوبه. رشته‌م مربوط بوده به داره این صحبت میکنه از رشته‌م مربوط بوده آفرین به این کار. فرشا. از روزی که شروع کردم مسیرم همین بوده. آفرین. مگر اینکه 5 6 سال دیگه مثلا بفهم نه این عشق واقعیه نبوده، ولی الان عاشقانه کار میکنم. آفرین. آفرین. این خیلی خوبه. دیگه کی بچه خودتون چی؟ دیگران چی؟ کسی رو میشناسید عاشقانه این کارو بکنه؟ یه کاری بکنه عاشقش باشه، یه رشته‌ای بره عاشقش باشه؟ دکتر من حالا این چیزی که شما فرمودین که یه سری کار تیک بخوره، حالا این تجربه شخصی خودمه، چون که خیلی آدم کنجکاوی بودم، حالا شاید اینجا هم شما متوجه شده باشید. بله. خیلی میرفتم که فکر میکردم خب نه من این کارا رو خیلی دوست دارم، حتما تو اینم موفق میشم و تلاش میکردم، ولی میدم نه واقعا اون نیست. این تجربه رو به شدت باش بودم، ولی در حال حاضر حالا اول به لطف خدا بعدش هم واقعا آشنا شدم با شما، فکر میکنم که کاری رو دارم میکنم که واقعا دوستش دارم. یعنی به قول شما اصلا اون سقفه برام چیز دیگه ایه. آفرین. یعنی برام مهم نیستش که حالا نه که مهم نباشه، شرایط زندگی بالاخره یه سری معذوریت برای آدم ایجاد میکنه، ولی واقعیتش اینه که صبح که خواب بلند میشم حالم خوبه که دارم میام این کار فکر میکنم که قراره امروز چیکار کنم، حالم خوب میشه. دست که تو اطرافیانم به انگشت شمار میبینم همچین آدماییو. این طرف صبح که بلند میشه خیلی ناراحتی که دوباره باید برم فلان کارم. پس فقط یه مقدار مشکل افزایش حقوقه. وگرنه اوکی. خب خدا رو شکر. دیگه کی؟ به به. شما باشه. آقای امینی نازنینم خدمت از ماست. دوباره برگشتیم، دوست داره. به به. صبح ساعت 4 نیم 5 بیدارم. به به. دوست دارم راه بیافتم بیام. آخه افتخار ماست. آره. افتخار ماست. دلگرمی بنده هستی. دمت گرم. شما و اینا ما دیگه دوست داریم، اصلا کار خیلی هست. خدا رو شکر. تا زندگیم این کار انجام بده. خدا رو شکر. ایشالله 120 سال سلامت باشی، خوشحال باشی. افتخار ماست. عزیز دلمی. خیلی ممنون. کارتو دوست نداری؟ علی رضا تو بگو چطوره اوضاع؟ دکتر منم کارم خیلی دوست دارم. فکر کنم دلیل این دوست داشتنم یا نشونش هم اینه که روزایی که بورس منفیه من بیشتر خوشحالم. یعنی به حدی از این حالا جنونه رسیدیم و این علاقه رسیدیم که وقتی که حتی بازار خرابه، یعنی اصلا حال کارمون ربطی به وضعیت بازار نداره یا شرایط بیرونی نداره، بیشتر درونیه و لذتش رو خودمون میبریم. حالا که آینده یا بازار چه اتفاقی میفته چیزی نیست که در اختیار ما باشه، جبر ماست، ولی اون چیزی که در اختیار ما اون لذت بردنه از اون کاریه که داریم انجام میدیم. و منم به شدت با سوال موافقم. وقتی که صبح بیدار میشم حالم خوبه اصلا، و این مدتی هم که اینجا بودم اصلا کار منو خسته نکرده و این میتونه نشونه خیلی خوبی باشه که فکر میکنم که تو مسیر درستیه. آفرین. خدا رو شکر. خدا رو شکر. به محمد بده، بازنشستم شده، ببینیم چه احساسی. محمد شما احساست چیه؟ ببین من چند وقتی هستش که دارم به این فکر میکنم که اشتباه کردم. نه دارم به این فکر میکنم کاری که من باید بکنم صرفاً یه چیز نیست انگار. آفرین. یعنی این مولتی تاسک بودنه واسه من جذاب‌تره. اینی که چند تا مشکل رو میتونم همزمان هندل بکنم، چند تا کار رو میتونم انجام بدم، یا اصلا کلا خب بعضی خودشون رو میسنجن دیگه. یکی مثلا یک کاسبی خودش راه میندازه، یکی کار میکنه واسه کسی دیگه، هر کی. آفرین. دارم کم کم به این نتیجه میرسم که من کارمند بهتری هم نسبت به اینکه بخوام خودم، میدونی، چون که
اگه یکی یه چیزی رو ازم بخواد بهتر انجام میدم تا زمانی که بخوام تو بشم خودم فکر کنم که چی کار خوب انجام بدم. واسه همین الان فکر میکنم خیلی تجربه دارم کسب میکنم واسه اینکه این کاره رو خیلی خوب انجامش بدم. آفرین، عالی هم هستی. آره. بعد حالا دیگه توی هر زمینه آدم یه جوری خودشو با آموزش و اینا میاره بالاتر. خب این همه خورد خوب. بعد مثل چیز دیگه، مثل اون گیاهه که سخت‌تر رشد میکنه. دقیقاً. من سرعت رشدم خیلی کمه، یعنی اشکال نداره. این شکلی هم که خیلی نمور همچین میام آروم آروم. عالی هستی. این فرمایش محمد من باب این که به اصطلاح یه شخصی به من بگه بهتره، این خیلی نکته مهمیه که از یه جایی به بعد ممکنه اون شخصی تو زندگیمون نباشه. یعنی ممکنه آدم دلسوز نباشه به ما بگه چی کار بکنیم، ممکنه یه راهنمای خوب نباشه ما تو زندگیمون به اون بگه چی کار میکنیم، ممکنه که شرایط طوری بشه که هیچکی حالش برای ما نسوزه. برای همین خیلی مهمه که این رو در نظر داشته باشید که محیط دانشگاه رو بایستی شبیه سازی بکنید که بتونید بعد از فارغ التحصیلی برای خودتون محیط دانشگاه رو فراهم کنید. یعنی از محیط دانشگاه به بعد شما دیگه خودت استاد خودتی و خودت دانشجوی خودتی. یعنی باید بتونی تو یه سری از زمینه‌های زندگی خودت استاد خودت و خودت راهنمای خودت باشی. هی به خودت تکلیف بدی، هی انجام بدی، هی اصلاح کنی، هی بری جلو. تو همه زمینه‌های زندگی لزوما راهنما یا فرد مورد نظر پیدا نمیشه. باز داستان دیروزش، یکی از میخواد کمک بکنه، به تبع ظرفیت و توانایی شاید نتونه آسیب بزنه. برای همین این پرورش این که تو یه سری از زمینه‌ها خودتون باید به خودتون سخت بگیرید رو داشته باشید. این نکته تو کنکور 3 سال داره میاد. نفر بعدی بفرمایید. چرا اینجوری میکنید؟ میترسید فوقش ادیت میکنید؟ بگید، شما بگید خانم شفیعی. فکر کردم میخواین میکروفون من جابجا کنم. نه بفرمایید، خودتون بگید. اوضاع چطوره؟ رشته‌تون دوست دارید؟ کارتون دوست شما دارید؟ یه چیزی گفتین که یه ذره یاد خودم افتادم. گفتیم مثلا من شبی 4 ساعت میخوابیدم و اوکی بودم. بله. منم در واقع الان تقریبا 7-8 سالیه که واقعا شبا کم میخوابم، یعنی همون 4-5 ساعته دیگه تو بهترین حالت. و چیزی که وجود داره اینه که خسته نیستم. شاید مثلا خیلی همش بهم میگن تو چرا خواب نداری، ولی انگار لپتاپ رو پامه اصلا هیچ حس خستگی نداره. واقعا با عشق مثلا روشنش میکنم، جلوم روشنه، انجام میدم. حالا از اون قبلنا که جوجمان تحویل میدادم تا الان که پروژه میگیرم کار میکنم، ولی علاقه هست. علاقه باعث میشه که خستگی نباشه. یعنی مثلا همون 4 ساعت خواب واقعا اوکیه، کافیه. شما صبح به این پا میشی که تکمیلش کنی، ادامهش بدی. عالیه، خیلی خوبه، آفرین. اوضاع چطوره؟ من خیلی کارا کردم، یعنی توی زمینه موبایل بودم، تور بودم، همه جا بودم. کار کردن خستم نمی‌کرد ولی دوستش نداشتم، یعنی صرفا فقط کار می‌کردم که سرم گرم باشه. ولی الان این چند وقتی که اومدم تو کار حسابداری و خب دارم انجامش میدم، اولین باری بود که مثلا آخر هفته بود و من دوست داشتم زودتر بیام سر کار که مثلا کار کنم، یا تو خونه بعد از اینجا مثلا خیلی دوست دارم، یا یه ساعتایی مثلا پیش میاد اضافه تر میمونم. آفرین. این به نظر مثلا حالم خوبه باهاش، خدا رو شکر. این خوشحالم. ولی من از این که هفته دیگه تعطیلی زیاده خیلی خوشحالم. تعطیلی خوبی ها، مرخصی میخواید زودتر اقدام کنید. خب حامد بابا حالا یه رود خسارت نزنید سر اینکه نظرتون رو میخواید بگید. حامد نازنینم بگو ببینم اوضاع چطوره؟ دکتر جان من از کارم راضیم، خدا رو شکر. اینکه بیشتر حالا بحث حسابداری هم بیشتر دوست دارم برای بحث فروشش. آها. یعنی تو این چند سال دیگه شما در جریان دیگه اون مجموعه رو تقریبا دیگه الان چند سال خودم دارم ادارش میکنم. آفرین. ولی خب حالا به تبع حالا شرایطی که بوده نتونستم خودم استارت اون برای کامل بزنم، ولی خب
میگم بحث حسابداری هم بیشتر به خاطر این دوست دارم. آفرین. بحث 2 تا 4 تا کردنش و آفرین. حسابداری و فروشش و کلا بیزینس رو دوست دارم. آفرین. حالا چه خرید فروش کالا باشه، چه خدمات باشه. این نکته‌ای که حامد عزیزم میگه خیلی مهمه. میدونی چرا؟ یه موقع هستش که شما تو رشته حسابداری مثال میزنم یا تحلیلگری، یه موقع هست شما یک حسابدار خزانه دارید. عشق کردید تابلو چه شکلی نوشتم براتون؟ خزانه دارید، علاقه داری یا دوستش هم داری، کارا هم حال میکنی، اما اون احساس عجیب غریب رو نداری. خب اون احساس عجیب غریب رو نداری، ولی وقتی توش موفق میشی، مثلا میری که ببینی حالا اپلیکیشن چطوری میشه، یو آی یو ایکس چی میشه، هی داری تو اون مسیر میای بالا میای بالا میای بالا، یهو به یه نقطه میرسی میبینی مدیر مالی شدن عالیه. میرسی مثل حامد میگه اصلا آقا من تجارت رو دوست دارم و این تجارت رو به خاطر علم حسابداری بلدم چطوری انجامش بدم. یعنی رشته من ابزار رسیدن به خواسته من شده. یکی از مهمترین چیزهایی که تاکید میکنم، دیروزم ازتون خواستم که انجام بدید، بستر رشد برای خودتون مهیا بشه و به من بفرمایید که آقای خسروانی من الان میخوام موفق تر بشم، من الان میخوام این شغل سازمانیمو در اختیار یکی دیگه بذارم، الان بیام پست بالاتر، الان کار بهتر، الان خدمت. این خیلی نقطه قشنگیه، این خیلی کار قشنگیه. شما یعنی تو اون مسیر داری میای بالا میرسی به یه جایی که میگه آقا این دیگه تمومه. حتی ممکنه از اون باز بالاتر هم بری ولی دوباره برمیگردی. مثال عرض میکنم، طرف کارخونه داره، از یه جا به بعد پولش رو میاد دایورسیفاید میکنه. بهش میگم درست نیست، پرسشنامه نسخه مالی رو میفرسته، میگم درست نیست علی جان، شما کل داراییتو بردی تو ساخت و ساز، این پول بیاد یه مقدار تو سهام، یه مقدار تو طلا، یه مقدار تو زمین، یه مقدار تو این کار تو این کار تو این کار. میگه آقای خسروانی من این کارا رو کردم، اینا اصلا دیگه حال منو خوب نمیکنه و من دیگه به خاطر پول این کارا رو نمیکنم، فقط ساختمون میسازم چون این کار منو خوب میکنه. یعنی تا یه جا موفق شده، فهمیده، عاشقه، از اینجا میخواد بیاد بالاتر، دیده بیفایده است، دوباره اومده پایین‌تر، وایساده سر جاش. من یکی دیگر رو میشناختم، توی پستی بود، توی سازمانی بود، همینطوری بود. یه دکتر دیگه میشناختم، تخصصش رو گرفت، تخصصش رو داره ولی کاری انجام میده که با مدرک بنده تخصص هم میشه انجام داد. این خیلی نکته مهمیه که کجا باید وایسی. این خیلی مهمه. اینم تو کنکور اومده. فرمایش بچه‌ها تموم شد. امیر حسین، امیر خودت نمیخوای بگی؟ بگو. من چرا؟ حالا به به. بچه‌هام گفتن که راجبه این که به کارمون علاقه داریم و با عشق هر روز پا میشیم میایم سر کار، واقعا این شکلیه. یعنی من از حالا خود شما هم فرمودین که توی 10 ثانیه میشه فهمید که کسی علاقه داره به کارش یا نه. مثلا توی چیدمان دوربینا انقدری که ظرافت به خرج میدیم، انقدری که دوست داریم حالا اون محیطی که برای ضبط ویدیوهامون داشته باشیم یا محیط کارمون، انقدری که خودمون دوست داریم همه اینا خوب باشه و به نحو احسن انجام بشن، یعنی این نشون میده که کارمون رو دوست داریم. دقیقاً. و این زحمت امیرحسین نازنینه. همه اینا باعث میشه که واقعا با یه انرژی خاصی بیایم سر کار. بچه‌ها میگن که وقتی تعطیلی هست، درسته شاید اگه اون خستگی باشه تعطیلیه میچسبه و مثلا دوست داریم که بریم سر کار، ولی اگه تعطیلی هم زیاد باشه دوست داریم بیایم سر کار. چرا؟ چون واقعا دلمون برای مجموعه، برای بچه‌ها، برای خود شما تنگ میشه و محبت داریم. پس واقعاً تعطیلات عشق بهمن رو بیایید دیگه. این عشق هستش که ما رو باعث میشه بکشونه سر کار. آفرین. اگه نبود که آفرین. دقیقاً از درست. اینجا نبودیم. دقیقاً درست. عالی. محمد رضا جان. بازارهای مالی و حسابداری و آشنا شدن باشون تو
هر کاری که ما میخوایم بکنیم خیلی کمکمون میکنه. آفرین، علوم پایه است. این وسعت دید میده دیگه. آفرین. خیلی ها مثلا اومدن تو این کار با حالا حاشیه سود شرکت ها آشنا شدن، با خرید و فروش آشنا شدن، اصلا کارشون رو ول کردن، کاری که باید بکنن از تو این کار پیدا کردن. آفرین. اینه که کلا بیزنس لنگویجه دیگه. دقیقاً. آدمو آشنا میکنه با بیزینس ها، اصلا همین میشه یه پله‌ای برای اینکه بیشتر بتونی بفهمی چی رو دوست داری. دقیقاً. آفرین. یعنی یه سری علوم خودش یه ابزاریه که راهنمایی میکنه که بفهمی کدوم کار رو خیلی دوست داری. دقیقاً. دیگه کی بچه‌ها؟ دوست داری محمد رضا؟ دوست نداره بچه، اذیتش نکنید آقا، ضروری نیستش که. خب تمامش کنیم. براتون در انتها آرزوی بهترینا رو دارم. انشالله که همیشه خوشحال باشید، خوشبخت باشید، به هر آنچه که دوست دارید برسید که لایق بهترینایید. هر چه زودتر بفهمید در چه مسیری، در چه کاری عاشقید. کارخونه طلاسازیتون رو بزنید، جوهر وجودتون که طلاست عرضه بکنید و یک عمر لذت ببرید و کیف کنید. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید عزیزم. خدا حافظ. شب بخیر.